Cohen's on the TV. You got the wrong charger in. No, what's it? God. خیانت فقط رابطه جنسی برقرار کردن با یه فرد دیگه نیست. خیانت میتونه پنهانکاری باشه، میتونه یک رابطه عاطفی پنهان باشه، میتونه یک گفتگوی صمیمانه و محرمانه با کسی غیر از شریک زندگیتون باشه. وقتی کسی نیازهاش رو بیرون از رابطه دنبال میکنه، حتی بدون تماس و لمس، در واقع داره مرزهای امنیت عاطفی رو میشکنه. خیانت یعنی هر چیزی که اعتماد رو خطی کنه، از نگاه، پیام، دیدن عکس‌ها و فیلم‌های جنس مخالف به صورت پنهانی گرفته تا توجهی که حق شریک زندگیتونه. رابطه سالم جاییه که صداقت، شفافیت و احترام حرف اولو بزنه.